طبق آمارها سال دیگه حدود 160,000 ایرانی مبتلا به سرطان میشن که تقریبا نسبت به گذشته حدود 43% افزایش پیدا کرده. این افزایش آمار ابتلا به سرطان بخشش برمیگرده به رشد جمعیت و پیری جمعیت و بخشش هم برمیگرده به افزایش عوامل خطر ابتلا به سرطان. جوری که وقتی به نقشه ابتلا به سرطان در ایران نگاه میکنید ببینید برخی از شهرها مثل یزد حتی میزان ابتلا به سرطانشون از میانگین جهانیان بالاتره. البته افزایش ابتلا به سرطان فقط مختص ایران نیست و در کل دنیا رو به افزایشه. جوری که تو سال 2020 در دنیا 18 میلیون نفر مبتلا به سرطان شدن، ولی در سال 2040 پیش بینی میکنن 28 میلیون نفر مبتلا به سرطان بشن. توی ویدیو مهمترین عواملی که باعث ابتلا به سرطان میشه رو با هم بررسی میکنیم. شایع‌ترین سرطان‌ها در دنیا سرطان سینه، سرطان روده، سرطان ریه و سرطان پروستات هست که این 4 تا سرطان به تنهایی 40% کل سرطان‌ها در دنیا رو شامل میشن. در ایران علاوه بر این 4 تا سرطان تیروئید و سرطان تخمدان هم بسیار شایع است. البته از نظر درمانپذیری و میزان کشندگی سرطان‌ها با هم متفاوت هستند. بیشترین سرطان‌هایی که خطرناک هستند سرطان‌های ریه، سرطان‌های معده، کبد و روده هستند. برخی از عواملی که باعث سرطان میشن دست ما نیستن، مثل سن، مثل جنس، مثل ژنتیک. ولی خب برخی از عوامل هستن که ما میتونیم روشون مداخله کنیم. از جمله مهمترین عاملی که باعث سرطان میشه استفاده از دخانیات است. استفاده از دخانیات منظور سیگار، ویپ، پاد و حالا تریاک و هر نوع دخانیاتی که قابل استنشاق باشه رو شما باید حساب کنید. اینها به تنهایی باعث 33% سرطان ها در دنیا میشن و مهمترین عامل مرگ و میر در دنیا همین اسموکینگ. در دنیا حدود 1 بیلیون نفر از دخانیات استفاده میکنن که خب قشر اعظمش هم مردان هستن، ولی خب جالب بدونید از این 1 بیلیون نفر حدود 80% مردان و 50% زنانش در کشورهای فقیر و در حال توسعه هستن و این آمار بجز اون افرادی هست که سکند هند اسموکر محسوب میشن، یعنی خودشون از دخانیات استفاده نمیکنن ولی خب در محیط قرار دارن که دخانیات استفاده میشه. معمولا در سال چیزی هولوش 6 میلیون نفر در دنیا به خاطر دخانیات از بین میرن که باز آمار خیلی بالایش حدود 80%ش در کشورهای فقیر و در حال توسعه. در ایران هم بیشتر میزان مصرف سیگار در افراد میان سال بین 45 تا 55 سال دیده شده و از اونور جامعه روستایی به نسبت جامعه شهری از دخانیات بیشتری استفاده میکنن و باز در قشر ضعیف جامعه ما توی سدک‌های پایین دیدن استفاده از مواد مخدر و همچنین سیگار به مراتب خیلی بیشتر. دومین عامل مهمی که باعث بروز سرطان میشه استفاده از الکل هست. چیز هولوش 6% مرگ و میرها در دنیا مرتبط با الکل میشه و معمولا هم در جوامع غنی این مورد بیشتر دیده میشه، یعنی جوامعی که خب ثروتمندتر هستن و از نظر اقتصادی بالاتر محسوب میشن. تو ایران هم جمعیت بین 25 تا 35 سال بیشترین میزان مصرف الکل رو دارن و در استان‌های مثل خراسان شمالی، استانی مثل گیلان و کوکیلو بویراحمد بیشترین میزان مصرف الکل گزارش شده. کلا ما دو نوع فردی هم داریم که الکل میخورن. افرادی داریم که خب از نوشیدنی‌های الکلی در روز به صورت منظم استفاده میکنن، به اونها درینکر میگن، و افرادی که هیوی درینکر هستن، یعنی میزان الکل بسیار زیادی رو ممکن در یک وعده بخورن که معمولا عادت جامعه مصرف ایرانی تقریبا دومی است. یعنی معمولا ایرانی‌ها به صورت منظم الکل نمیخورن، ولی اگه موقعیتش پیش بیاد و یک مناسبتی باشه و بخوان الکل بخورن معمولا میزان خیلی زیادی رو میخورن که خب خودش میتونه سمیت بیشتری هم داشته باشه. ابتلا به اضافه وزن و چاقی عامل مهم دیگه ابتلا به سرطان ها هست. در دنیا نزدیک 2 بیلیون نفر ما اضافه وزن داریم که از این مقدار هولوش 1/3 چاق هستن و جالب بدونین ما 40 میلیون کودک زیر 5 سال داریم که مبتلا به چاقی هستن. چاقی با التهاب و بسیاری از بیماری ها از جمله سرطان ها میتونه در ارتباط باشه و طبق آمارها از سال 1980 به اینور تقریبا میزان اضافه وزن 2 برابر در جهان شده و بیشترین میزان آمارها در کشورهای فقیر و در حال توسعه بوده. جوری که آمارهای اخیر دارن نشون میدن که میزان کشته شدن افراد و مرگ و میر افراد بر اثر اضافه وزن و چاقی در کشورهای فقیر و در حال توسعه از میزان فقر و کمبود وزن و کمبود انرژی داره پیشی میگیره. عادت بد غذایی هم عامل دیگه ابتلا به سرطان هست. باز این مورد هم در کشورهای فقیر و در حال توسعه مقدارش بیشتر هست، به خاطر اینکه این کشورها اون فرهنگ بومی غذای خودشون رو معمولا نتونستن حفظ کنن مثل ایران و از اون طرف با خب غذای غربی که به صورت حالا ناصحیح هم تقریبا پخت میشه در ارتباط هستن، مثل انواع فست فود ها، جوری که دیگه اون فرهنگ غذایی نه دیگه زیاد بومی هست نه به صورت کامل
غربی هست. به خاطر همین معمولا دریافت بالای قندهای ساده، چربی‌ها و دریافت کم میوه‌ها و سبزی‌ها وجود داره که با سرطان‌ها در ارتباطه. و آخرین عامل میشه ابتلا به عفونت‌ها، باز به خاطر اینکه در کشورهای در حال توسعه اغلب سیستم بهداشتی ضعیف هست و نمیتونه اون پاسخگوی نیازهای بهداشتی باشه، اغلب عفونت‌ها حاد میشن و این حاده تبدیل به مزمن میشه و میتونه باعث ابتلا به سرطان بشه. این مهمترین عوامل ابتلا به سرطان در دنیا بود.